من قبول نداشتم و مرد پیر به زندگیم خراب میشد. مرا به بازی برد در نورستان، بعد گفت لیره میتون ببر. من خبر شدم که مرا میتن، باز من قد بچه مامایم فرار کردم. 3.5 سال بعد باز مرا بندی کرد پدرم. Afghanistan is a male-dominated society. Fathers and brothers are the ones who decide every aspect of a woman's life. In the poorest villages, daughters are still sold in marriage for piece of land or for money. Often, they can be as young as 9 years old. In theory, Afghan laws is very similar to many Western countries, but the reality is radically different. شوهرش برای مدت 3 سال و چند ماه غایب میشه. او میتونه به محکمه مراجعه بکنه و به خاطر تعیین سرنوشتش تفریق به سبب غیابت بگیره از محکمه. اما اگر ما این مطابق فقه حنفی، او باز میگه که یک خانم باید 70 سال صبر بکنه تا که شوهرش پیدا میشه. در این حالت ما میبینیم که قانونگذار افغانستان هم شریعت در نظر گرفته و هم مصلحت اجتماع را. یک سال و 5 ماه تیر کردم، 6 سال قید دارم. In exchange for a piece of land, Sohaila's father demanded she marry and become the third wife to an older man. Instead, she ran away and married her lover. Her father found her and had her arrested, even though she was pregnant. Born in prison, her son is one of 42 children who live at Badambagh. Prison is the only home many of them know. حالیده زندان است، اولادای ما بی سر نمیشت، ما خود ما در بدر. زندان سخت است. پدرم ما که تسلیم شدم، پدرم برو مرا میکشه. 15 سال 18 سال از بالا دیگه، تا 18 سال باید دختر با ازدواج نده. بعد از او با ازدواج بده، او هم با خواهش دختر. نه پدر که ببره دختر بفروشه تو به خاطر پیسه یا به خاطر چیز دیگه کنه، این خود نادرست است. گرفتار نکرده بود. ما به خاطر که دوستی داشتیم رفتیم در خود در بندیخانه انداختیم، خود ما در دولت تسلیم شدیم. او در بندیخانه باشه، ما بیرون با ما نمیتونیم باشیم، ما میریم در بندیخانه. Sohaila's father still visits her in prison. He says that as soon as she accepts his choice of husband, she will be freed. Sohaila says he's only thinking about his piece of land. قانون اسلام میگه که پدر به 8 سال یا 9 سال 10 ساله را بر کس نکاح کرد همون میشه. یعنی پدر حق داره به هر کی که خواست دخترشو بده. بله. هر چقدر سنش باشه. هیچ. این قانون اسلامه؟ بله. یا قانون افغانستانه؟ قانون افغانستان. Most Afghans don't know a lot about laws, even about Sharia laws, because of the lack of education. In fact, the majority of judges don't have a university education. ولی در قانون افغانستان فرار از منزل جرم نیست، الا ای که منشش اخلاقی تخطی‌های اخلاقی باشه. But the prison in Mazar-e-Sharif is filled with women who ran away from home.
In reality, many were escaping forced marriages or abusive husbands. یعنی خانه چیز آمده بودم، خانه یک بچه رفتم، مرا رقم میکنی از شوهر ما آزاد که مرا بگی. از طرف شب که شویم خانه می آمد، بعد از دو امرایش جنگ و جدل کنم، این بالشت ددانم میمانده که میشیشتک در سرش تا که قید شوه که وقتی که میمردم باز مرا چیز میکردن که باز در سر حالت می آمدم. اگه به خاطر خود نه به خاطر ما بکن، لیکن به سر من بسیار ظلم کرده یک شوهرم، تحمل کرده نتانستم. درس میخوندم، مدرسه، هر چیز میرفتم. Many women fear for their lives when they get out of prison. There are few places they can go to be safe. میکشن، گفت میکشن پس در خانه نیایید. به گوش من گفته. مادرم پیسه دار است، میگه که نمیتونم، آدم غریب. من میگم زندگی از خودم است، من میخوایم ازدواج همراهی بکنم، باز نمیخواین که مرا بتن، دا قاضیا پیسه میتن، نمیتونم که من ازدواج کنم. همینجا 19 روز کم 2 سال شده که خانه هم نستم. فکر میکنم تا آخر عمرم اینجا میمانم، میتونم همراه غم خود باشم همونجا. With no skills, education, or a support system outside, once a woman enters a safe house, she finds it difficult to leave. In the 1960s and 70s, Afghanistan was actually a modern country. Women used to go to universities and had jobs. They could walk around the city with skirts. But once the Taliban came to power, women were forced to wear burqas and were banned from schools and the workplace. Although the Taliban was overthrown in 2001, the effects of fundamentalist rule remain. Today, violence against women is part of the norm in Afghanistan. پس مسئولیت جامعه افغانستانی نیست که تنها زنان را رشد بده، این است که مردان هم باید در مقابل رشد بده. جوانای ما مثلا از سن طفولیت 10 ساله 9 ساله اونا خودشان نانآور خانه میشن، اکثرا اونا رو به خاطر کار روان میکنن. هیچ توجهی در قسمت تعلیم و تحصیل از اونا نیست، هیچ توجهی مثلا در قسمت بلند بردن سطح آگاهی مردها نیست. ولی میبینیم که حق زن تلف میشه، بازم اگر مرد نمیفهمه حق زن تلف شد. What will happen to women when international security forces leave? Many fear a return to Taliban rule. Human rights leaders continue to fight for reform so that women in Afghanistan can freely follow their dreams. Reaching